سلام خدمت شما کاربران عزیز وبسایت توسینسو. علیرضا فاضلی هستم و با 8مین قسمت از آموزش نرم افزار ورد در خدمتتونم. بچه‌ها من توی این قسمت میخوام یه سری کلیدهای میانبر بهتون بگم، چون همینجوری که داریم پیش میریم من یه سری کلیدهای میانبر میزنم که از این به بعد شما بدونید و با هم انجامش بدیم، یعنی براتون گنگی نباشه که علیرضا چیکار کرد الان. خب اینها رو توی این قسمت بهتون میگم و این مواردی هم که گفته میشه، مثلا شماره گذاری صفحات رو گفتی ولی اجرا نکردی، اینها رو منتظر باشید توی تمرین ها توی قسمت های جلوتر بهتون میگم. الان فقط در حد آشنایی با ابزار هستش. من یه دونه مطلب رو آماده دارم، باز میکنم اینجا و میخوام روی این مطلب کلیدهای میانبر رو بهتون یکی یکی بگم. اولین کلیدی که میخوام بهتون بگم آلت و شیفت هست روی کیبورد. دکمه آلت و شیفت، اینجا نگاه کنید فارسی نوشته، من آلت و شیفت رو که میزنم به انگلیسی تبدیل میشه. بیایم اینجا تستش کنیم. من اینجا می نویسم علیرضا، انگلیسیه، اینتر میزنم، آلت و شیفت رو میزنم، دوباره می نویسم علیرضا. اوکی، به این شکل میتونم در واقع کیبوردم رو زبانش رو عوض کنم به فارسی یا انگلیسی. من الان این خط دوم صفحه اول هستم، میبینید اینجا سمت چپ رو نگاه کنید، زده پیج 1 از 4، درست؟ میخوام برم صفحه آخر این مطلبی که دارم، کنترل، دکمه کنترل روی کیبورد و بالای این نشانگرهای روی کیبوردتون یه دکمه دارین به اسم اند. این رو که میزنم میره آخرین جایی که توی مطلبتون وجود داره. اگر خواستید، حالا ممکن مثلا اینجا باشه، ممکنه من این وسط باشم، خب کنترل اند رو بزنم دوباره برمیگرده آخر. من ممکنه دوباره همین وسط یه جا قرار گرفته باشم، میخوام برم اول، دکمه کنترل بر روی کیبورد هوم رو میزنم، میره اولین جایی که داخل سندتون امکان اینکه شروع به نوشتن کنید رو داره، اونجا براتون قرار میگیره. میخوام یه صفحه از این صفحه 1 برم پایینتر، یه دونه 2 تا کلید روی کیبورد هست بالای همون نشانگر، برای من سمت راست هوم و اند هستش، پیج آپ و پیج دان. کنترل پیج دان رو که من میزنم، عذرخواهی میکنم، ببینید من الان پیج دان رو که میزنم برای من میاد صفحه پایین. میبینید ممکنه اگر پیج آپ یا پیج دان رو زدید کار نکرد، باید دکمه کنترل رو هم نگه دارید، این رو در نظر داشته باشید. بعد مورد بعدی یه دونه دکمه داریم به اسم کنترل اینتر، برای اینکه مثلا من اینجا میخوام مابقی صفحم فارسی باشه، کنترل اینتر رو میزنم، باقی مطلب رو میفرسته صفحه بعد و اون صفحه برای من دیگه خالی میمونه. برای مثال من اینجا میخوام یه عکسی اضافه کنم، میتونم سریع این کار رو انجام بدم دیگه، نیام مثلا اینجا متنم رو انتخاب کنم هی اینتر بزنم تا این بره صفحه بعد. خب میام مستقیم کنترل اینتر رو میزنم که سرعت من رو هم ببره بالاتر و سریعتر وارد صفحه بعدی برام بشه. مورد بعدی که حالا میخوای مثلا یه پاراگراف جدید ایجاد کنید، برای مثال مثلا من اینجا داشتند رو نقطه میذارم، میخوام از داشتن بیام خط بعدی رو شروع کنم بنوشتن، اینتر میزنم، فقط یه اینتر تکی که میزنم وارد خط بعدی میشه و همونجا جمله من بسته میشه، لازم نیست همینجوری پشت سر هم متون من باشه. دقت کنید اگر مطلبی دارید مینویسید که قراره کسی بخونه، کتاب نه ها، مطلب مقاله مثلا، بیشتر از 2-3 خط نباشه، جملاتتون جوری باشه که هر 2-3 خط یه اینتر بخوره، یه پاراگراف جدید ایجاد بشه. توی خوانایی و توی خسته نشدن کاربرتون فوق العاده این مورد تاثیر داره. من میخوام فایلم رو سیو کنم، اگر بیام کنترل اس رو بزنم، مثلا من این فایل رو تازه ایجاد کردم، کنترل اس رو میزنم روی کیبورد، فایل روی همون فایل قبلی برای من سیو میشه. مورد بعدی، من اینجا وسط خط قرار دارم، الان دکمه هوم روی کیبورد میزنم، میاد اول همون خط، اول پاراگراف و اینا نمیره، از اول میام وسط خط هوم رو میزنم، میره اول همون خط. یا اگر اینجا باشم میخوام برم آخر خط، اند رو میزنم، میره آخر همون خط، پاراگراف و اینا رو اصلا هیچ کاری نداره دیگه.
برای صفحه و پیج رو هم که گفتم، اگه بخواید همون دکمه پیج آپ و پیج دان 2-3 پاراگراف تقریبا حرکت میکنه که میتونید سرعتتون رو توی جابجایی توی صفحات زیاد کنید. من میام اینجا این انتخاب میکنم این آخر رو، دکمه بک اسپیس بالای اینتر بزرگی که روی کیبورد هست رو بزنم، شروع میکنه به حذف کردن حروف برای من. اوکی، الان من میخوام برگرده، هم میتونم بیام از این ابزار این بالا سمت چپ آندو استفاده کنم، هم میتونم روی کیبورد کنترل و زد رو بزنم تا این رو برای من برگردونه. من میام اینجا انتخاب میکنم دکمه دیلیت رو میزنم، نمیخوام به عقب، به این نمایشگری که تکون میخوره ما به این میگیم مکان نما از این به بعد. اوکی، من نمیخوام به عقب حذف کنم، من میخوام به جلو حذفش کنم. میام دکمه دیلیت رو میزنم، ببینید های تان الان هستش. حالا این چی کلمه های تان؟ اینجا مثلا فرمت، میخوام فرمت رو حذف کنم، میبینید به سمت جلو با دکمه دیلیت میتونم حذف کنم و حالا تا هر جا که مد نظرم هست پیش برم. دیگه مورد بعدی که بخوام بهتون بگم، مثلا من میخوام بیام اینجا اینتر بنویسم که علیرضا، میخوام مثلا یه فاصله بیفته، دوباره بنویسم فاضلی. نمیام 3 تا اینتر بزنم، 4 تا اینتر بزنم، یه بار دکمه تب رو میزنم برابری میکنه با 3 تا. ببخشید بچه من اشتباه گفتم، اسپیس رو بزنم، اینتر نه. میخوام فاصله علیرضا یه مقدار با فاضلی زیاد باشه، نمیام 3 بار اسپیس رو بزنم، یه بار دکمه تب روی کیبورد سمت چپ رو میزنم. سمت چپ یه دکمه تب داریم، اون رو میزنم، دوباره مینویسم فاضلی، دوباره تب رو میزنم. ببین یه بار، 2 بار، 3 بار، 4 بار، 5 بار، هر چند بار که بخواید میتونید این کار رو انجام بدید. مثلا من اینجا دوباره مینویسم که توسینسو، دوباره تب رو میزنم. میتونید با زدن دکمه تب این کار رو انجام بدید. میام پایین، زبون کیبوردم رو انگلیسی میکنم، مینویسم علیرضا، همه رو با حروف کوچیک برای من نوشت. میخوام حرف اولش رو بزرگ بنویسه، شیفت رو نگه دار بنویس علیرضا. ببین شیفت رو نگه میدارم، ای رو میزنم، ول میکنم، باقیش رو کوچیک مینویسم. اوکی، میخوام همه رو بزرگ بنویسه. اینی که دارم میگم فقط تو انگلیسی کار میکنه. کپس لاک سمت چپ زیر دکمه تب بالای دکمه شیفت روشنش میکنم، مینویسم. دیگه اصلا هیچ چیزی هم نگران نمیدارم، خودش همه رو بزرگ برام مینویسه و لازم نیستش که دیگه من کار خاصی رو انجام بدم. من میخوام بنویسم که آقا، مثلا حرف آقا رو بنویسم آلبالو. خب کیبوردم رو با شیفت و آلت فارسی میکنم، شیفت رو نگه میدارم، آ رو میزنم، برام کلاهک آ با کلا به قول گفتنی مینویسه آلبالو. خب من میخوام از علامت تعجب استفاده کنم، شیفت رو نگه میدارم، عدد 1 رو میزنم. میخوام علامت سوال استفاده کنم، شیفت رو نگه میدارم، علامت سوال رو میزنم. این دکمه شیفت برای استفاده از این ابزار خیلی کاربردیه، حواستون به استفادهش باش. بچه‌ها به من میگن که آقا من چجوری ویرگول بذارم، مثلا برای ایجاد ویرگول ویرایش کیبورد فارسی باشه، شیفت و تی رو میزنم، برای من ویرگول میندازه. بعضی از کیبوردها هم ممکنه شیفت و عدد 7 باشه، برای من الان میزنم این کار رو نمیکنه چون روی یه حرف دیگه است. ممکنه روی یه سری کیبوردها هم شیفت و حرف وای یا حالا قی نقطه قاف، نه قین، آره قاف نه قین باشه، میتونید ازش استفاده کنید. دیگه مورد دیگه ای فکر نمی کنم مونده باشه، همه رو بهتون گفتم. اگر هم که چیزی مونده بود و حالا داخل کار من یکو استفاده کردم و لازم بود شما هم بدونید، حتما بهتون میگم. پس برای استفاده کردن از علائم حتما شیفت رو نگه دارید، مثلا ادساین، شارپ، همه اینها باید شیفت رو نگه داری و اعداد بالای کیبورد رو استفاده کنی. مثلا شیفت و 4 رو بزنی علامت دلار برات میندازه، شیفت و 5 رو نگه داری درصد برات میندازه. همه اینها رو تست کنید، حتما تمرین کنید و میتونید از این علائم داخل پروژه‌تون استفاده کنید، یعنی لنگ اینها دیگه نمونید. طولانی شد ولی خیلی این قسمت کاربردیه. امیدوارم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. تا قسمت بعد، خدا نگهدار.